سلام دوستان عزیز، خوش اومدین به این ویدیو کوتاه ما. قرار امشب با ماه خونین باشیم. یعنی چی؟ قرار یکی از شایعه‌های ماه خونین رو امتحان کنیم. میگن اگه 7 دقیقه با ماه خونین چشم تو چشم شی، باعث میشه که بری به بعدی که تو زندگی دوستش داری، یعنی خواب و خیالت و رویاهات که دوستشون داری همون بعد مد نظرته. بریم که امتحان کنیم. Let's go. این تصویر ماه خونینه که الان تو ویدیو واضح نیست و خودتون دارید میبینید. خب حالا من میگم چه اتفاقی برام افتاده، بریم که ببینیم با هم. دوستان عزیز، من این شایعه رو 2 مرتبه 7 دقیقه‌ای تست کردم و یعنی همش رو میتونم خلاصه کنم توی مرتبه اولش، چون مرتبه اولش خیلی دارک تر بود و واقعا حسای بدی داشتم تو مرتبه اول. مرتبه اول که شروع شد همه چی خوب بود و اینا تا دقیقه اول که تموم شد یهو چشمهایی رو تو ماه میدیدم که گفتم حالا چشات خسته شدن هی داری نور ماه رو نگاه میکنی که قرمزه، یا اینکه چون داری به چیزای دارک فکر میکنی توهم زدی. که بعد از اون که به خودم دلداری دادم همه چی امن بود تا دقیقه 4 که یهو احساس کردم که اطراف من پر از چشمهای دارکن، یعنی چشمهایی که دارن فقط به من نگاه میکنن و زل زدن روی من و خیلی برای من این دارک بود و حس خیلی بدی بود که این حس با یک باد خنک که منو گرم کرد تموم شد و همین باد خنک خودش یکی از دارکترین اتفاقا بود واقعا. نوبت دومم که همون اختلال چشم بودش که حالا نمیدونم توهم زدم یا چشم درد داشتم نمیدونم حالا، ولی احساسات دارک من بودن. امیدوارم طبق شایعه بعد از اینکه این کارو انجام میدیم بریم به رویامون و خوشبخت شیم. حالا به زودی قرار بچه‌ها آنباکسینگ عینکم هم بذارم و همین دیگه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.